در این ویدیو از الدن رینگ میزنیم رو دست مورگات و همچنین برادرش مارگیت. منظورم بیلدی هستش که میتونیم با شمشیر بی نظیر مورگات بسازیم، بیلدی که بدون اعمال تقویت هایی که قرار روش اعمال کنیم بازم قدرتش همین طوریش خیلی زیاده، اما با یه بیلد قدرتمند میتونیم تا آخر بازی باش پیش بریم و الدن بیستو خفت کنیم. پس نحوه فوق قدرتمند کردنش هم بهتون یاد میدم. همونطور که میبینین دشمن ها چه گروهی باشن و چه تکی، ضربه شمشیرمون یک و اون انفجار دو ضربه‌ای که با دو بار زدن L2 میتونیم دوتا انفجار رو با اتک های تأخیری به وجود بیاریم، دو به دشمن دمیج وارد میکنن و در نتیجه اگه دشمن گروهی باشه تکی باشه مرده، کارش تمومه. همچنین کاری میکنیم تا خیلی FP مونو نخوره انجام این کار، تا بیلدمون یکم کم مصرف بشه و از اون طرف قدرتش هم بسیار بره بالاتر، طوری که 3000 تا دمیج با اتک کامل بتونیم به دشمنا وارد کنیم که واقعا عالیه. سلاحامون مورگاتس کرست سورد، میدونم میدونستین 100% اینه، و یه دونه سیل که من جاینت سیل رو انتخاب کردم. علاوه بر تمامی نکات مثبت سلاح مورگات، یه چیزی دیگه هم هست که به دشمن بلاد لاس وارد میکنه، هم با ضربات فیزیکال معمولیش و هم با استفاده از الدو و ویژگی مخفیش. دکستریتیش روی بی درجهش بعد از اس و ای، این یعنی دکستریتی توی بیلمون بسیار نقش مهمی رو بازی میکنه، که خب با آماده سازی قبل از نبرد کاری میکنیم دکستریتیمون هی بیشتر و بیشتر بشه و در ادامه ویدیو هم بیشتر دربارش صحبت میکنیم. باس اتکمون رو خرابم بکنه بازم دمیج خودمون رو وارد میکنیم، دوروبر 2000 تای میزنیم و تقریبا نصف خونش رو ناپدید میکنیم. بازم میگم موقعیت شناسی توی این بیلد مثل بقیه بیلدا، بیشتر بیلدا بازم خیلی مهمه، چون بیشتر اتکامون تن به تن هستن. بعضی وقتا یه بار الدو رو بزنیم کافیه و از پسشون برمیام، لازم نیست اگه مثلا دشمن خیلی سخته حتما دو بار بزنیم تا ضربه رو دوباره بزنه، ممکنه بینش اتک بزنن بهمون و اتکمون خراب بشه. ولی خب بازم اگه دشمن وسط حملتون بهتون اتک زد و اتکتون رو خراب کرد بازم نگران نباشین، چون خون خودش کلی کم شده، ناپدید شده و خودش خبر نداره. همچنین با اتک زدن امکان خراب شدن حملش هم وجود داره تا بتونیم خودمون رو هیل کنیم بعدش. باس بزرگتر باشه 100% دمیج بیشتری بهش وارد میکنیم، کندتر باشه میتونیم دو ضربه‌ای بهش دمیج وارد کنیم و خیلی راحت دو بار الدو رو بزنیم بدون نگرانی که حالا اتکمون خراب بشه و یا بهمون دمیج وارد کنه. آرمور یه اینجور چیزی، نمیدونم چرا عذاب در اومد و خودم هم دلیلشو نمیدونم، ولی واسه آرمور سر فایر مانک و واسه آرمور تنم فلومن کیپ که یکم مثل مورگات شدیم. بقیهش هم ست الدن لورد انداختم که یکم پاییزم بره بالا، چون این آرمار تنمون فلومن کیپ خیلی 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 سبکه. یه چند تا پارچه انداختیم رو خودمون، پاییزش 2، پاییز آرمار سینه 2، باورتون میشه؟ آره شاید دیده باشین، پس 100% باورتون میشه. نتیجه میتونیم سلاحای خیلی زیادی رو با بیلدمون ترکیب کنیم، ولی خب این سبکی به یه معنی دیگه هم هست، اونم این که پویزمون پایینه. ولی خب بازم یه نکته مثبت دیگهش واسه من حداقل این بود که دیگه از تالیسمن گریت جارز آرسنال استفاده نمی کنم تا بیام اینجورنسامو ببرم بالاتر، چون خیلی خیلی آرمورم سبکه. در نتیجه میتونم واسه دمیجم تقویتای بیشتری رو با تالیسمن رو اعمال کنم. اگه اینجورنستون بالاست 100% یه آرموری استفاده کنین که هم سبک باشه و هم پویزش بالا باشه. همچنین از سامن هم استفاده میکنیم تا کارمونو واسمون راحت کنه و حواس دشمنو پرت کنه. استراتژی قبل از حمله رو حالا میشه وسط میدون زد، تا وقتی که باس سرش با سامنمون گرمه میتونیم خودمون استراتژیمونو وسط منطقه باس اجرا کنیم. گاتسکینا پاستل که در برابر آتیش هممون میدونیم کلی مقاومه، 3000 تا دمیج به لطف سلاح و سامن با یک ضربه بهش وارد شد و باسای اوایل تا اواسط بازی معمولا اتکشون خراب میشه و بلاد لاس زودتر واسه شون اتفاق میفته. اما خب استراتژی قبل از حملمون که خیلی هم پیچیده نیست، فلیم گرانت می استرنگث، گلدن وال و فلسک اختصاصیمون که تیرهاشو که باید باش ترکیب کنین الان بهتون میگم. همین تموم شده رفت. اسپلامون در مواقع حساس ازشون استفاده میکنیم، وقتی که یا حوصله یه نبرد تن به تن نداریم و یا میدونیم اگه تن به تن نبرد کنیم 100% باس دخلمونو میاره، از اسپلا استفاده میکنیم. حالا چیان؟ بلاد فلیم تالنز و بلاد بون.
بلاد بونو واسه از راه دور و بلاد فلیم تالنزو واسه وقتی باس یا دشمن گیت شده میتونیم به جای کریتیکال هیت زدن استفاده کنیم که نوه گرفتن هر دوشون رو قبلا توضیح دادم. هر دوتا اسپل به دشمن بلاد لاست وارد میکنن و یه جورایی با تم بیلد و سلاحمونم مچ میشن. ولی خب پیشنهاد اصلیم همین فقط استفاده از سلاح هستش، اف پی مون کشک نیست، ولی خب بازم کاری میکنیم کمتر مصرف بشه، چه با اسپل چه با حرکت ویژه سلاحمون. لازم نیست از نزدیک اشاوار رو اجرا کنیم، اینم بگم، چون دامنمون خوبه و کارکترمون یه دورخیز میکنه قبلش و اتک تأخیری میزنه مثل خود مورگات. این تأخیری زدنش واسه مورگات خوب بود که بهمون دمیج میداد و واسه ما بده متاسفانه. چرا؟ چون دشمن در واقع یه پلیر نیست که داره از اونور جان با اون بازی میکنه، NPC دیگه، جا خالی تو کارش نیست، اگرم باشه به موقع جا خالی میده. ولی خب این دامنه‌ای که میتونیم ازش بگیریم و همچنین دمیجی که بهمون میده، دور و برمونو بهش دمیج وارد میکنه، خیلی واسمون مهمه، چون از دور میتونیم بزنیمش، مشکلی واسمون پیش نمیاد. ماگ بیامه چیز اسپلامون در برابرش مثل کاغذیه در مقابل بوفالو و اصلا چیزی بهش وارد نمیکنه، داریم از اسپل خودش استفاده میکنیم، ولی شمشیرمون خوب خودش رو نشون میده اینجا. اصلا چرا ماک شده یکی از عناصر اصلی تست ویلا نمیدونم، ولی خب سامن اومن کیلر رولو واسه سامن انتخاب کردم که بازم به تم ویلدمون میخوره، ولی خب دانگی درم انتخاب کنین بد نیست. این اومن کیلر رولو دمیج آتیش میزنه و در کنارش دمیج فیزیکال هم میزنه و جامپ اتاک رو خیلی پشت سرم و زیاد میزنه، در نتیجه دشمن خیلی ساده میتونه گیج بشه، حتی بعضی از باس ها هم خودش به تنهایی واسه تون گیج میکنه. وقتی داشتم استراتژی قبل از حمله رو اجرا میکردم، خودش به تنهایی نزدیک به 1500 تا دمیج وارد کرد که پیشنهاد میکنم حتما کمکش کنین و میدونین دیگه خونش مثل دانگیدر خیلی زیاد نیست و به عنوان تانک واسمون عمل نمیکنه، ولی بیلدمونو تمشو خوشگلتر میکنه و بهمون این امکانو میده با هم دیگه با سامن مچ بشیم و بریم تو کار باس. دشمنای گروهی و باسهای دوتایی سامنمون در برابرشون معرکه است، حواسشونو پرت میکنه، خودمون دخلشونو میاریم، کلن در برابر تمامی باسها دمیج خوبی بهشون میده. یه نکته مثبت دیگه‌ش هم اینه که حالا باسهایی که در برابرشون فقط یه بار الدورو می‌زدیم و از ویژگی سلاح استفاده می‌کردیم، با ترس از اینکه اگه دوباره بزنیمش باس بهمون دمیج میده، حالا دیگه این امکان وجود داره که با سامنمون حواس باسو پرت کنیم و هر دوتا ضربه رو پشت سر هم بزنیم، خون دشمن رو کم کنیم. ولی خب میتونیم دمیج بیلدمون رو از چیزی که هستم بیشتر کنیم، اونم با تالیسمنامون. اول کار همون اول کاریان فلیگریت کرست واسه این که میاد اف پی مصرفی از اسپلا و همچنین قدرت سلاحمون رو واسه همون کاهش میده تا خیلی بیلدمون پر مصرف نباشه. پر مصرف کلمه هست؟ آره دیگه درسته. فایر سکورپیان چارم واسه تقویت دمیج آتیشمون. رادگان سورسیل که میاد 5 تا به دکسیریتیمون اضافه میکنه، همونطور که گفتم دکسیریتی مهمه، پس اینو هم گذاشتم تو بیلد که میتونین به جای رادگان سورسیل تالیسمن دیگر رو اعمال کنین اگه همین الانش هم دکسیریتیتون بالاست. در نهایت هم لورد آف بلادز اگزالتیشن که میاد دمیج بلاد لاسمون رو واسمون افزایش میده. این یعنی حالا با استفاده از سلاح همچنین ویژگی مخفیش میتونیم بلاد لاس رو زود زود و تندتر وارد کنیم. حالا نزدیک به 4000 تا دمیج با اتک کامل به باسا وارد میکنیم و بلاد لاس هم داره زودتر اتفاق میافته. ولی خب یکم بذارین دمیج بیلد از چیزی که هستم ببریم بالاتر، اونم با ترکیب کردن یه سری تیرهای خاص با فلاسک اختصاصیمون. اولیش فلیم شراودینگ کرک تیر میاد دمیج آتیشمون رو بازم میبره بالاتر و دومی هم دکسیریتینات کریستال تیر که با خوردنش یهو 10 تا به دکسیریتیمون اضافه میشه، رو هم کلن 15 تا با تالیسمن و تیری که با فلاسک اختصاصیمون ترکیب کردیم. حالا کابوس شب جمعه اسپایدر هانت ها میشیم و یک برزخ برزخ کامل رو واسه شون به وجود میاریم. سامنمون خودش پیازداغش رو بیشتر میکنه و آتیششون میزنه. ولی خب بذارین درباره فلاسکو هم صحبت کنیم. درسته کم مصرف بیلدمون، ولی من 9 به 5 برداشتم، 9 تا واسه خون و 5 تا واسه اف پی که بعدم نظرم عوض شد و 10 تا واسه خون و 4 تا واسه اف بی برداشتم. با این بیلدی که الان زدیم حله، یعنی مشکلی واسمون پیش نمیاره. واسه کرافت کردنم میتونین از آیتم بلاد بویل اروماتیک که قبلا هم بهش اشاره کردم استفاده کنین و
باید دیگه فلیم گرانت می استرنگس رو بیخیال شین، اینکانتیشن فلیم گرانت می استرنگس، چون میاد از بین میبرتش. پس چیزی که میخوام بگم اینه که یا فلیم گرانت می استرنگس و یا بلاد بویل آروماتیک، که مطمئنم هممون فلیم گرانت می استرنگس رو ترجیح میدیم چون اون یکی رو باید همینطور کرافت کنیم و حیف نیست واقعا کلی آیتم خرج این بکنیم. یه فلیم گرانت می استرنگس میزنیم و خلاص، 4000 تا دمیج رو شاخمونه، دشمن متوسط و حتی بزرگ با دوبار استفاده از اشاوار مردن. واسه گریترونم من از گریترون ردان استفاده کردم که پیشنهاد میکنم اگه دکسریتیتون پایینه از گریترون گادریک استفاده کنین تا کلن 20 تا به دکسریتیتون با استراتژی قبل از حمله اضافه بشه. گریترون ردان میاد خون اف پی و استقامتمونو 15% بیشتر میکنه که واسه من خوب بود، چون بیلد دلم میخواست کم مصرف باقی بمونه و حتی از چیزی که هستم کم مصرف تر بشه. همچنین دیدم که حالا که خیلی سبکم میتونم با شیلدم ترکیبش کنم، چون پویزم خیلی پایینه و همچنین خیلی سبکم، یه شیلد سنگین رو برداشتم و از استراتژی بلاک و آر دو استفاده کردم که واسه باس ها خیلی جوابه. اگه میبینین سری اتکتون داره خراب میشه حتما یه شیلد رو باش ترکیب کنین، قدرتمندترین شیلدتون رو. اما استاتا دکسریتی 70 که میتونین تا 60 ببرینش بالا و 20 تا قبل از اینکه نبرد رو شروع کنین با استراتژی قبل از حمله بهش اضافه کنین بشه 80، و یا میتونین 50 تا ببرینش بالا تا با استراتژی قبل از حملتون بره رو 70. بیلدمون خیلی تقویت میشه با دکسیریتی، باید یکم بیشتر تقویتش کنیم. خون 60 تا حد بهتر دومش، چون 40 تا بد نیست ولی خب زیاد داریم تن به تن با باسا میجنگیم، همون 60 واسمون کافیه. استرنگث خیلی تاثیر نداره ولی خب همون یکم تأثیری هم که داره میتونه کمکمون کنه. 20 تا واسش خوبه ولی خب اگه 30 تا هم بردین دیگه لازم نیست نگرانش باشین و برین پیش رنالا 2 ساعت و حالا بیارینش پایین و خیالتون راحت باشه. فیس واسه استفاده از اینکانتیشن ها میتونین دوروبر 20 تا این دوروبر رو ببرینشون بالا تا وقتی که بتونین از اینکانتیشن ها استفاده کنین، تمرکزمون روش نیست. بقیه یه استاتو هم تستش کنین بیلدو و ببینین که چقدر باید ببرینش بالا، به مقدار لازم ببرین. بهم بگین از بیلد نفرین شده یه مارگات استفاده میکنین یا نه، اگه نه بیلد الانتون چیه. اگرم میخواین ویدیوهای بیشتری از الندرینگ ببینین ممنون میشم کانال منو سابسکرایب و این ویدیو رو لایک کنین. با کلیک روی صفحه میتونین با بیلد معرکه مسلسل 2 آشنا بشین. توی ویدیو بعدی میبینمتون. فیرول.